اگه میخواید کلونی درست کنید و دسته زیادی از موجودات زنده رو تکثیر کنید توی بلندر، من بهتون ادان اسپاتیفای یا اسپاتیفای رو پیشنهاد میدم. روند کارش هم ساده است، فقط اینطوریه که شما یه سری گزینه ها داره، مثلا از دسته پرنده ها، کلاغ و حالا گنجشک و مرغ دریایی و سایر موجودات دیگه، و از دسته حشرات هم یه سری عنکبوت و ملخ و اینا هم داره و همینطور مورچه و حالا باید تک تک اینا رو انتخاب کنید و ببینید. شما تیک اونا رو میزنید و اون عملیات باکس سیستم میذاره، ولی خب یه سری تنظیمات هم داره که من جلوتر بهتون توضیح میدم. بچه برای دانلود این ادان شما میتونید از سایت صافساز اینو دانلود کنید. از قسمت سرچ همون اسپایدر فایر رو سرچ میکنید و اینجا دانلود پلاگین از پروفایل نسخه 3 برای بلندر روی این میزنید و از اینجا دانلود میزنید و نصب میکنید. خب من روی سیستم نصب کردم. اینجا این رو از روی کیبورد که بزنم ببینید اینجا از همین قسمت، خب اینجا موارد مختلفی داره، هر کدوم از اینا حالا پرنده است، حشره است یا هر چیز دیگه، من روی هر کدوم از اینا میتونم تیکشو بزنم. مثلا من اینجا بذارید یه قلم بیارم و اینو خوب بزرگش کنم، مثلا من روی آنس بزنم همون مورچه ها. اینجا میتونم اد باکس سیستم رو بزنم. اینجا هم مقدار اون همون کلونی و تکثیر موجوداته. همین من اد باکس سیستم رو میزنم و پلی رو میزنم. ببینید این برای من اعمال میشه. روی متریال پریویو هم که بیام تکسچرش هم برای من هست. میتونم همزمان چند تا از این موارد رو تیکشو بزنم، حالا سوسک و عنکبوت و سایر حشرات دیگه، و پلی رو که بزنم ببینید چند تا واسه میره. حالا یکیش عنکبوت میتونه باشه، یکیش هم یک گونه دیگه از یه حشره دیگه میتونه باشه. این دستم که سوسکه، یه خورده البته کند شده، ببینید یه خورده آروم میره به خاطر اونه. من این پلن رو پاک کنم. از اینجا دوربین داریم اینجا، آره این دوربین رو بیارم یه خورده. من از قسمت بک‌گراند ایمیج یه دونه فیلم وارد کنم. اون دریای کدوم میشد؟ این من وارد کنم اینجا، فریم 1. خب اوپاسیتیش هم میذاره برم بالا. خب من اینجا میخوام پرنده بیارم. اینجا میخوام ببینم مرغ چرا رفت این بر مرغ ماهی خوری اینا رو هم فکر کنم داشت. از اون من تیکیشو بردارم، برم فریم 0 و فکر میکنم این بود، و حالا مقدارش هم میذارم روی 100. ادگوال هم میذارم، این برای کنترله. الان بهتون میگم چه جوریه. اد باکس سیستم هم میذارم اینجا و پلی رو که بزنم این واسه هم اعمال میشه. بذارید من روی حالا رندر هم میتونم برم. خب روی رندری که برم باید اینو ترانسپرنتش رو بزنم و این اوکی بشه. خب یه HDRI هم میتونم بیارم. این برای اینه که اون نور محیط و اینا اون رفلکتش که واسه دریایی به این پرنده هم بخوره. خب از قسمت HDRI و بذار ببینیم اینیم من اون دریا مریا رو اوشن دارم. خب من یکی از اینا رو انتخاب میکنم. حالا من اینو میارم و خوبه اینجا. بذارید من از این دوربین خارج بشم. یه ذره بیارم این طرف، اینو فعلا ببندم. از اینجا ویو پورت، از اینجا شما دوربین رو ببینید، اینجا دوربین رو داشته باشید. اینجا من با این یه خورده کار دارم. این خب این از گواله که زدم این برای قسمت کنترله. ببینید ما میایم از قسمت فیزیک و فورس فیلد من اینجا میزنم، این که روی پوینت. مقدار این رو میتونم روی منفی مثلا 15000 بذارم. بذار بنویسم منفی 15000. این قسمت هم میتونم ببرم بالاتر. خب ببینید میرم روی فریم 0. من پلی رو که بزنم این ادگوالی که گذاشتم هر جا که من اینو ببرم این پرنده ها دقیقا میرن همون سمتی که من میخوام. یعنی با این حرکت شما میتونید اینو کنترل کنید و ببرید به همون سمتش. از همین قسمت هم شما میتونید اون سرعتش رو کنترل کنید. مثلا اگه قسمت فلو هر چقدر پایینتر باشه سرعت پرنده ها بیشتره. ببینید من اینو بیارم پایینتر سرعتشون بیشتر میشه و هر چی برم بالاتر سرعتشون کمتر میشه و آهسته‌تر میرن. این مقدار استرنگ همون قدرتی که قدرت جذبیه که ما از طریق همین ادگلو که زدیم اینو به سمت این میره. ببینید من الان یه خورده میتونم دوربین رو
بیارم عقب‌تر بذارید من ببینم این. خب مثلا میشه کو پلنه. این پلنه میگم. پلنه من یه ذره میتونم بزرگتر کنم. اینو من میتونم ببرم اینور که بخواد وارد شه، مثلا از این ور کادر وارد بشه. ببینید از این ور وارد بشه و حالا مثلا تا این یه خورده بیاد پایین‌تر. اینو هی باید بزنید عقب جلو تا ببینید چجوری میشه. بعد سرعتش مثلا سرعتش میشه بیشتر کرد که ببینید اینجا یه گذری رد میشم و خیلی نمای قشنگی داره. خب من اینو یه خورده باید ببرم اون ورتر. این یه ذره میاد این و به کامل از کادر رد بشه. ببینید من اینجا ببینید اینجا من وارد رندر که بشم، خب سرعتش باید یه خورده انگار بیشتر کنم. اینو من میارم پایین‌تر. خوبه به نظرتون؟ آره میشه حالا کمتر کرد بیشترم کرد دیگه. خب بعد از همینجا هم وارد دور میشم. میبینید یه همچین خیلی طبیعی برای ما اون کار انجام میده. فقط اینکه اگر هم خواستید رندر بگیرید، حالا ببینید الان من روی موتور رندر ایوی ام. خب حالا میتونید روی سایکل هم بذارید، ولی خب همینم باز خوبه. من تیکه اینا رو بزنم. ببینید یه چیز خیلی مهم که تو انیمیشن مهمه، اون همینه دیگه، موشن بلور تیکش هم که الان زدم. این حتما موشن بلور رو بزنید، خیلی مهمه. بذارید من الان یه رندر هم بگیرم. همین یعنی دیگه خود نرم افزار بلندر تشخیص میده که مثلا یه جسمی که داره با چه صورتی میره، طبق همون اون قسمت رو بلور یا تار میکنه بر طبق حرکتی که داره و این صحنه رو طبیعی تر میکنه. مثلا اگه همینجوری باشه خب طبیعی به نظر نمیاد، که از همینجا شما میتونید مقدارش رو تنظیم کنید. خب بعد از این هم ما دیگه کافی رندر بگیریم و خروجی نهایی ما بگیریم. اینم روی 30 فریم میتونم بذارم. کلیپ هم فکر کنم برای 30 فریم باشه و تا مقدار 250 فریم رو توی این فولدر از قسمت رندر انیمیشن میذارم. این تا همون فریم 250 که تعیین کردم رندر رو برای من انجام میده. میبینید یه همچین رندری رو واسه من انجام میده و الان نتیجه نهاییش هم میبینید. بچه این آوردم افتر افکت. این میشه نتیجه نهاییش. خیلی قشنگ ما و خیلی راحت و سریع تونستیم همچین صحنه جالبی رو درست کنیم. اگه ویدیو رو دوست داشتید لایک کنید، تو قسمت کامنت حتما نظراتتون بنویسید که من حالا میتونم چیز دیگه هم بذارم. اگه عنکبوت روتل و مورچه و سایر چیزای دیگه حالا تو شرایط مختلف دیگه روی دیوار باشه، کجا باشه و چجوری تکثیر بشه و اینا، حتما تو قسمت کامنت نظراتتون رو بنویسید و این کانال رو هم سابسکرایب کنید. مرسی.